ستر او حجاب لیور او اوخی څخه دا ډیر ضروری دی. زمونږ او ستاسو د پښتنو په د جامعه کې دا مشکل ډیر زیات دی. لیور یا اوخی نه دینه ستر نه کوي او دا ډیر خطرناک موضوع ده او ډیر خطرناک. د لیور هم نامحرم دی، اوخی هم نامحرم دی، باجه هم نامحرم دی. موقتی محرم ویلی شي هغې ته. صحیح د ټولو نه ستر او حجاب دا ضروری و لازمی خبره ده. ستر و حجاب از خسربرا ستر و حجاب روی گرفتن برای یک زن ازی بسیار ضرور هست، چرا که اکثری فتنه و جنجاله که از زنمی خانه میخیزه. صحیح است دی. انسان دی فکر نباشه که ولا کس خفه نشوه از پیش ما، کسی تر نشوه، نه. دی جامعه ما یک نقصان بسیار بزرگی را برتان بگویم. یگان موضوعات که می ولا اگری تو بکنم ای فلانی خفه نشوه. بسیار اوقات ای موضوع دائر میشه د بین یک برادر و د بین الله. بطور مثال اگر ای تو کار بکنم کار شرعی باشه، بطور مثال ستر حجاب، اگر زن ما از بیادرم ستر کنم ای بیادرم خفه خواهد شد. بیادرم چی خواهد شد؟ همین تو میگن یا نمیگن؟ خود طرف الله را خفه میکنی و بیادر تا خفه نمیکنی. کدامش بزرگ است؟ باز دعویدار یزی هم باشیم که ما دیندار هستیم. الله بسیار حق دار است که او خفه نشوه، بیادر خوش میشه خفه میشه. در جایی که خفگان کی باشه؟ الله باشه او جنه بیادر است نه پدر است. لا طاعت للمخلوق فی معصیت الخالق. بیادر هست، بیادر زاده است، کاکاست، بچه کاکاست، ماماست، بچه ماماست، ایور زن است، خسربراست، باجه است، هر کسی که هست روی گرفتن ستر حجاب از اینها ای گپ لازمی و ضروری هست تاکه در فتنه واقع نشون. در جایی که حکم الله باشه در او جایی نگو که فلانی خفه نشو، کسی نگوی نه. در او جا الله را مد نظر داشته باشیم که الله از پیش ما خفه نشه. دیگه کس خوش میشه یا خفه میشه، هر کس کار خود بکنه.